درود دوستان عزیزم، بهار عسکری هستم و باز هم با یک آموزش فوق‌العاده دیگه در خدمتتون هستم. قراره که این کیف کراسبادی بسیار زیبا رو بهتون آموزش بدم. یکی از کارهایی که خودم خیلی دوستش دارم و مطمئنم که خیلی کاربردیه، به خاطر اینکه شما میتونید موبایل و کارت ها و کلیدتون رو بذارید داخل این و بعد برید پیاده روی. خیلی سبکه، خیلی کاربردیه و مطمئنم اگر پیج اینستاگرام داشته باشید و کارهاتون رو جاهای دیگه توی ایونت ها یا نمایشگاه ها ارائه بدید، این مدل کارها خیلی طرفدار خواهد داشت. یراقلاتی که من استفاده کردم رو توی پیجم معرفی کردم که از کجا میتونید تهیه بکنید و شما میتونید همونطوری که توی آموزش خدمتتون عرض کردم این قسمت یراقلات رو خودتون بافت بزنید که کامل براتون توضیح دادم. نکته‌های خیلی زیادی این آموزش داشت. برای قسمت دوربافی و لبه ها من نکاتی رو گفتم که طبق سلیقه خودتون میتونید تغییراتی رو ایجاد بکنید. من برای این قسمت که این بند رو نصب کنم از این بندینک ها اینجا استفاده کردم که همونطوری که توی آموزش توضیح دادم اگر بندینک نداشتید میتونید توضیحات رو کامل ببینید که به بهترین شکل بافتتون رو انجام بدید. همچنین از دکمه مگنتی استفاده کردم که باز هم شما میتونید از دکمه های دیگه و توضیح دادم که چطور اینجا بند درست کنید و دکمه های معمولی رو استفاده کنید. این دکمه مگنتی ها رو که استفاده کردم یه دکمه چوبی هم برای تزیین که این قسمت خیلی خلوت نباشه اینجا گذاشتم. قلابی که استفاده کردم شماره 3.5 هست. قسمت اول آموزش رو با رافیه تابیده ضبط کردم و بعد این رافیا به دستم رسید چون خیلی رنگش رو دوست دارم و رنگ مورد علاقم هست. این رو با این رنگ بافتم و اواسط بافت نخم رو تغییر دادم. اما شما میتونید با رافیه تابیده، با رافیای نواری، با مکرمه کتان پنبه 2 سوزنه یا مکرمه پلی استر بافت بزنید. حتی کانوا هم میتونید بافت بزنید. هیچ محدودیتی ندارید، پس خودتون رو محدود نکنید. بافت رو بزنید، کیف بکنید، عکس کاری خوشگلتون رو هم برای من بفرستید. اولین عکسی که از این کار بافته بشه توی پیجم استوری میشه. پس حتما ببافید بچه ها و نکاتی که گفتم رو رعایت کنید. خیلی آسونه، انقدر سریع بافته میشه که به نظرم روزی 2 تا کیف رو میتونید ببافید. خیلی خوشگله. بریم آموزشش رو با هم ببینیم. خب برای شروع باید حدود 17 سانت زنجیره بزنیم. من قلاب شماره 3.5 دارم و با نخ کاغذی دارم بافت میزنم. حدوداً 21 زنجیره احتمالاً منو میرسونه به اون عددی که میخوام. میتونید 18-19 سانت زنجیره بزنید چون که یه دونه زنجیره رو رها میکنیم. ببینید من به این ترتیب زنجیره میزنم. حالا یه دونه زنجیره رو رها میکنم و برای اینکه کفی زیباتر بشه و سوراخ ایجاد نشه بین بافتم، این زنجیره رو برمیگردونم و توی لوپ های پشتی شروع میکنم به بافت. یه دونه از زنجیره ها رو رها میکنم و توی این زنجیره 3 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید اینجا 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. پس ما تو زنجیره اول 3 تا پایه کوتاه بافتیم و پایه اول رو مارکر میذارم. ببینید این پایه اول رو مارکر میذارم. اگر مبتدی هستید هر 3 تای این پایه ها رو مارکر بذارید، یعنی 3 تا مارکر باید داشته باشید. مجدد توی پایه بعدی توی لوپ پشتی ببینید توی لوپ پشتی پایه کوتاه میبافم. توی پایه بعد هم به همین صورت تا انتهای رج. غیر از این پایه زنجیره آخر من توی تمام این زنجیره ها پایه کوتاه میبافم. به این ترتیب دونه دونه پایه کوتاه میبافم. به انتهای این زنجیره که میرسم بافتم رو صاف میکنم که فرم مرتب تری بگیره و آخرین زنجیره رو توش 3 تا پایه میبافم. ببینید قلاب رو وارد وسط زنجیره کنید و 1 2 و 3 تا پایه ببافید و پایه اول و
سومش رو میتونید مارکر بذارید یا هر سه تاشو مارکر بذارید. من همین پایه اولش رو مارکر میذارم. اگر حرفه‌ای هم هستید مارکر هم نذارید زود میتونید پایه ها رو پیدا کنید. خب ببین بچه‌ها، به شیوهی که من زنجیره زدم این نخ رو میتونم کامل جمع کنم و اینجا هیچ سوراخی ایجاد نشه. زنجیره‌ای که زدم این شکلی بود، ببینید اینطوری قلابو اینجوری پیچ دادم و بعد زنجیره رو زدم. برای همین خیلی راحت میتونید این زنجیره رو کامل ببندید و سوراخ ایجاد نشه. این نخ یه مقدار نامیزونه، من یه مقدارش کوتاه کنم. خب حالا شروع میکنم. تمام این زنجیره هایی که ببینید اینجا این طرف این زنجیره ها به این صورت پایه های گندمی رو داریم، دونه دونه تو تمامش میام و یه دونه پایه میبافم. پس ما توی این رج، توی این قسمت و این قسمت 3 تا پایه داشتیم، درسته؟ و به این صورت تمام پایه ها رو دونه دونه قلابم رو وارد میکنم. ببینید گندمی روی قلابمه و وقتی به این روش کفی رو باف میزنید هیچ سوراخ بزرگی اینجا ایجاد نمیشه. ولی اگر به صورت عادی رو زنجیره باف بزنید سوراخ ایجاد میشه. حتما این نکته رو رعایت کنید. خب من تا آخر این رج بافتم و میزنم. حالا میخوایم رج 2 رو شروع کنیم. توی این 3 تا پایه‌ای که ابتدای رج بافته بودیم توی هر کدوم 2 تا پایه میبافم. خب ببینید قلابو توی پایه وارد میکنم و 2 تا پایه بست نمیزنم توی این کیف. خب 2 تا پایه اینجا میبافم، بعد اینجا 2 تا پایه میبافم و توی پایه بعد هم 2 تا پایه میبافم. بعد از اینکه این پایه افزایشی ها رو بافتیم حالا میایم و توی تمام این پایه ها یه دونه پایه میبافیم تا انتهای این قسمت که برسم به مارکری که گذاشته بودم. دونه دونه یه دونه میبافیم. خب به این مارکر میرسیم، مارکر رو باز میکنیم و اینجا هم 3 تا پایه داریم که روی هر کدومش باید 2 تا ببافیم. افزایش داریم. خب و بعد پایه اولش رو مارکر بذارید، اینجا رو مارکر بذارید. خب روی این 2 تا بافتم، روی این پایه 2 تا بافتم و روی پایه بعد هم 2 تا میبافم و بعد تا انتهای رج تمام این پایه ها رو تکی میبافید. توی این رج 6 تا پایه اضافه شد، 42 تا پایه داشتیم، الان میشه 48 پایه. من تا انتهای این رج توی تمام این پایه ها یه دونه پایه میبافم. یه رج دیگه هم ما بافت افزایشی رو داریم و بعد وارد بافت دیواره میشیم. در انتهای رج 2 همونطور که گفتم 48 تا پایه داریم. حالا ابتدای رج میرسیم و پایه اول رو 1 پایه میبافیم، پایه بعدی افزایشی، تک افزایش، تک افزایش و این رج هم 6 تا پایه اضافه میشه. این طرف هم به همین صورت تک افزایش، تک افزایش و تک و افزایش و 48 تا میشه تعداد پایه هامون 54 تا پایه، 6 تا اضافه میشه. ببینید پایه تک و افزایش، اینجا 2 تا پایه میبافم، اینجا یه دونه تک میبافم و بعد پایه بعدی افزایشی، پایه تک و این هم از پایه افزایشی. ما اینجا 3 تا پایه اضافه کردیم. خب بقیه پایه ها رو به صورت تکی میبافم تا برسم به اینجا. میرسم به مارکر بعدی و آخرین افزایش ها رو انجام میدم. ببینید تک افزایش، مارکر رو دیگه نمیذارم چون آخرین رج افزایشیم هست. تک و افزایش، این هم پایه تکی و پایه افزایشی و آخرین افزایش رو هم انجام دادم.
حالا من این باف رو باید اینجا دونه دونه تو این پایه ها ببافم تا برسم به مارکر. مارکر رو هم میتونم بردارم و اینجا بذارم، به خاطر اینکه ما بافتمون اسپایرل هست، افزایش نداریم، فقط میخوایم بدونیم که توی کدوم قسمت باید بافتمون رو تموم بکنیم. این قسمت رو که بافت زدم، بعد از اون این قسمت تا میشه و حدود 18 سانت من دیواره رو بافت میزنم. کفی حدود 15 تا 17 سانت استاندارد سایز هست. حالا اگر کوچیکتر یا بزرگتر بشه هم اشکالی نداره. من این رو بافت میزنم تا برسم به قسمت بالا. شما میتونید کار رو بزرگتر هم ببافید، اصلا تعداد پایه ها مهم نیست. من فقط برای عزیزانی که عرض کردم مبتدی هستن میخواستم که یه مقدار با جزئیات بیشتر عددها رو میگفتم، وگرنه اگر شما تعداد زنجیراتون بیشتر باشه در نهایت کار رو میتونید جمع و جور بکنید. دوستان نازنینم، من این باف رو تا اینجا انجام دادم. البته ناگفته نماند که بعد از ضبط قسمت اول این نخهای خوشگل از ترکیه به دستم رسید و اینقدر این رنگو من دوست دارم که گفتم این رو این شکلی ببافم که تا آخر با این نخ باف رو بهتون نشون بدم. ببینید بچه ها، من حدود 18 سانت بافتم شده. این قسمت هم ببینید از این گوشه تا این گوشه 15 سانت شده. خب پس 18 در 15 بافت من شده. دقیقاً بافتی که بهتون آموزش دادم همونه، فقط نخم رو تغییر دادم. پس شما با هر نخی میتونید این باف رو بزنید. بافت 18 سانت رسیدم، تا این قسمت که این گوشه کار هست باف رو متوقف میکنم و مارکر رو بر میدارم و من میخوام این قسمت، این تیکه بالا رو تشکیل بدم. برای همین میام تا اینجا که بافتو زدم توی گوشه مارکر میذارم، یعنی گوشه ترین پایه که همین پایه بود که بافت زدم. خب اینجا مارکر میذارم. میتونید بشمارید پایه ها رو، میتونید تا کنید و دقیقاً تا شده رو اینطوری توی گوشه مارکر بذارید. خب حالا من یه شمارش هم میکنم که خیلی جلو و پشت باف با هم متفاوت نباشه. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 تا پایه اینجاست و 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 پایه چه دقیق تر اومد اینجاست. خب حالا ببینید بچه ها، من یک رج دیگه این جلو رو نمی بافم. خب یک رج از اینجا میام تا این قسمت، بعد بر میگردم و شروع میکنم کاهشی انجام دادن که این قسمت به این صورت مثلثی بشه و در نهایت ما به 7 تا پایه برسیم. خب پس میام از همینجا شروع میکنم بافتم و ببینید از اینجا. خب میام و یک، این پایه اولمه، خب و تا مارکر میبافم پای کوتاه رو. خب از رج برگشتم میام و کاهشی انجام میدم. خب به این صورت. پس من الان دونه دونه این پایه ها رو میبافم تا برسم به مارکر. پایه مارکر رو هم میبافم، بعد کار رو بعد رفت و برگشتی باف بزنیم. دلیلش هم این هستش که میخوایم قسمت پشت کیف و اون قسمتی که بلندتر هست ایجاد بشه. خب و بعد هم دهانه کیف رو بافت میزنیم بعد از اینکه این قسمت رو بافت زدیم. بافت این کیف خیلی آسونه و خیلی هم مدل کاربردی داره. من برسم به مارکر. خب ببینید پایه مارکر رو هم میبافم. خب پایه مارکر رو میبافم، بعد تا این قسمت دیگه ادامه نمیدم، یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. زنجیره اول رو رها میکنم و پایه اول و پایه دوم رو کاهشی میبافم. یعنی چی؟ یعنی اینکه قلاب رو وارد پایه اول میکنم، نخ میگیرم. خب بعد قلاب وارد پایه دوم میشه، نخ رو میگیرم و بعد اینها رو با هم یکی میکنم و اینجا یه دونه پایه شد. خب مارکرش رو هم میذارم. پس کلن پایه های اول و پایه های آخر باید دوتا یکی بشه و بعد شروع میکنم به بافت پایه ها. ببینید دونه دونه پایه های
کوتاه رو میبافم به این ترتیب تا برسم به 2 تا پایه آخر و 2 تا پایه آخر رو هم با هم یکی میکنم. یه رج دیگه هم از این قسمت بهتون بگم، تا جایی که پایه هاتون تعدادش به 7 عدد برسه بافتتون رو ادامه میدید. ببینید بچه ها دارم بافت پای کوتاه میزنم و دونه دونه میکنم. خب ببینید به انتهای بخش پشتی که میرسم الان یه دونه پایه و همچنین پایه‌ای که مارکر گذاشتم رو با هم یکی میکنم. خب بعد یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید حالا پایه اول زنجیره رو رها کنید، پایه اول و پایه دوم رو اینطوری ازش نخ در میارم و بعد اینها رو با هم یکی میکنم و مارکرش رو میذارم و بعد تا انتها باف رو میزنم و 2 تا پایه آخر رو با هم یکی میکنم. یعنی این رو باف میزنم، این دوتا رو ببینید این دوتا رو با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، باز 2 تا پایه ابتدای رج و 2 تا پایه انتهای رج بافت رو کاهشی انجام میدم و این بافت رو انقدر انجام میدم که در نهایت تعداد پایه هم 7 یا 8 پایه بمونه. بعد بهتون میگم که چه کار کنم. من اینو میبافم. من تا این قسمت باف زدم و تعداد پایه ها 2 4 6 و 7 تا شده. خب تعداد رج هایی که برای 7 تا پایه میخوام بزنم 9 تا رج حدوداً هست. خب و نکته مهم این هست که شما اگر دلتون بخواد این قسمت کوتاه‌تر یا بلندتر بشه میتونید باف بزنید، فقط اینکه رج رو زمانی تموم بکنید که داخل کار باشه، چون بعد میخوایم بس بزنیم و بهتون میگم چرا. خب پس من اگر بخوام 9 تا رج باف بزنم توی همین رج آخر که نهمین رج هست داخل تموم میشه. خب ببینید من دونه دونه این پایه ها رو میبافم و دیگه کاهش ندارم. خب این 7 تا رو توی 9 رج 7 رج یا 11 رج میبافم. این بسته به سلیقه خودتون داره و اینکه میخواین قسمت بالا چقدر بلند باشه، ولی به نظرم همون 9 رج کافیه. ببینید یه رج رو بافتم، زنجیره زدم و تمام پایه ها رو میبافم، دیگه این قسمت کاهش ندارم. خب من این 9 رج رو ببافم. نه رج رو بافتم. خب حالا میخوام از داخل بست بزنم، یه دونه زنجیره میزنم و شروع میکنم به بست زدن. از اینجا بست رو میزنم تا برسم به یه رج بالاتر از این رجی که شروع کردم، یعنی اینجا تا اینجا برسم. ببینید وقتی اینو میذارم این رج اول نه و رج دوم تا اینجا من بست میزنم به این صورت. ببینید توی هر رج یه دونه بست میزنم و بست ها رو به هیچ عنوان محکم نزنید که کار جمع نشه. نخ رو بکشید. خب و بعد بیاین توی رج بعدی اینجا و بست بزنید. ببینید بست آزاد بزنید، نه خیلی شل باشه که نخ اون طرف رها باشه، نه خیلی محکم و صفر باشه که کارتون جمع بشه و زشت بشه. خب این رو دونه دونه از داخل بست میزنید و ببینید این بست ها داخل کار میافتن و بیرون کارم بهتون نشون میدم. ببینید بیرون کار هم خیلی دیده نمیشه، چون فقط یه دونه نوار اینطوری صاف اومده روی بافتمون. خب به این صورت کناره های کار هم پر میشه و سوراخ ایجاد نمیشه. ببینید اینطوری توی هر رج یه دونه بست میزنید.
خب دوستان ببینید رسیدم به رج دوم. این رج اول که شروع کردم بافت رو، رج دوم رو در نظر میگیرم. این نخ رو پایین زیر کار اینطوری میذارم، کار رو برمیگردونم و توی این ردیف باید بست بزنم. خب ببینید نخ رو یه ذره رها میکنم و اینجا بست میزنم. با این کار ما داریم یک فضایی رو ایجاد میکنیم که بتونیم برای لبه کیف اینجا نخ رو وصل بکنیم و بافت لبه کیف رو بزنیم. پس این بست ها دلیلش اینه که بتونیم اینجا شروع به بافت بکنیم. خب من میام و تا انتهای این رج ببینید بست میزنم و پشت کار هم یک ردیف اینجوری بست ها اصلا دیده نمیشه. این نخی که روی این لوپ ها قرار میگیره. و ببینید دوستان دارم به انتهای رج نزدیک میشم و در امتداد بافتم همین خط رو ادامه دادم. خب ببینید اینطوری شد. حالا میام و از اینجا شروع میکنم به بست زدن. اینطوری یه ذره نخ رو شل میکنم و بست زدن رو ادامه میدم تا برسم به قسمت بالا. خب ببینید بست رو میام روی این پایه اول توی این قسمت بالا هم انجام میدم. حالا اگر دلتون بخواد این قسمت برای اینکه محکم تر بشه مجدد میایین روی این پایه ها و دونه دونه اینجا بست میزنن. البته این بخش دل بخواهیه، میتونید این قسمت رو بست نزنید، ولی به نظر من چون محکم میشه بزنید بهتره. خب نخ رو قطع میکنم. خب این نخ رو قطع میکنم و بعد لابلای بافتم مخفیش میکنم به این صورت. خب لابلای بافت میتونم مخفی کنم. حالا میخوایم قسمت لبه کیف رو که بیاد و اینجا یه دکمه بخوره اجرا بکنیم. برای این کار میام و ببینید زیر این لوپ هایی که اینجا با بستم ایجاد شده قلابم رو وارد میکنم و نخ میگیرم. خب یه دونه زنجیره میزنم و توی تمام این بخش ها یه دونه پایه میبافم. ببینید این زنجیره پایه حساب نمیشه. خب توی همین فضایی که با زنجیره ایجاد شده بود دوباره قلابم رو وارد میکنم، این نخو میکشم. خب و اینجا اولین بافتم رو انجام میدم. این اولین پایه است، میتونید مارکر بذارید. اگر هم مبتدی نیستید و راحت تشخیص میدید میتونید مارکر نذارید. خب حالا میریم توی زنجیره بعدی. ببینید تو زنجیره بعدی زیرش قلاب رو کامل وارد میکنم که بافتم محکم بشه و شلوول نشه، چون این قسمت لبه کیف هست و بازو بسته میشه. برای اینکه محکم کاری بشه دونه دونه برای تمام این زنجیرهایی که اینجا ایجاد کردیم بافت پای کوتاه رو میزنیم. برای لبه کیف 10 رج رفت و برگشتی بدون کاهش بافت میزنیم و لبه کیف یه لبه زیبا و مرتب و تمیز خواهد شد. ببینید به این صورت. خب ببینید به گوشه ترین پایه هم که میرسم بافتش رو میزنم. خب بعد یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و حالا باید توی تمام این پایه هایی که اینجا داریم دونه دونه بافت بزنم. زنجیره رو رها میکنم و از پایه اول شروع به بافت میکنم. 10 رج این بافت رو تکرار کنید که این قسمت البته اندازش به خودتون بستگی داره. لبه کار تا هر چقدر دلتون بخواد میتونه پایین تر هم بیاد. یعنی اگر 10 رج بافتید و اینو
تا کردید روی کار دیدید که دهرج کمه، میتونید یکم بیشتر ببافید. حالا من دهرج رو میبافم ببینم اوکی هست، فکر میکنم دهرج کافی باشه. خب پس شما تا انتهای رگ این بافت رو انجام میدید، یه دونه زنجیره میزنید، کار رو برمیگردونید از پایه اول دونه دونه تعداد پایه ها رو بشمارید بچه ها که پایه کم و زیاد نشه. و من این رو بافت میزنم، برمیگردم بقیه بافت رو بهتون آموزش میدم. خب عزیزان، من 12 رج این قسمت رو بافتم به خاطر اینکه از اینجا به بعد کیف همش سلیقه‌ایه. یعنی شما این تکنیک رو که یاد بگیرید بقیه بافت کیف سلیقه‌ایه، میتونید هر شکلی که خودتون بخواد بافتش رو انجام بدید. من براتون کامل توضیح میدم، یراقالات رو توضیح میدم و شما با امکاناتی که در اختیارتون دارید میتونید این کیف رو بافت بزنید. برای یراقالات هم من هرچی توی کمد داشتم دیدم چی به کدوم میخوره و حالا یه چیزی سر هم میخوام بکنم. ببینید بچه ها، من از این بندها داشتم که برای قسمت هایی که میتونم حلقه آویزون بکنم. ببینید شما خودتون درگیر بند و اینها نکنید. اگر از این بندها نداشتید به راحتی میتونید به صورت رفت و برگشت تو همین سایز 1 سانت و نیم یا 1 سانت بافت بزنید. بعد از این حلقه ها اینجوری وارد بکنید. من میخوام این حلقه رو اینجا بذارم. ببینید اینطوری. یه مدلم دارم این شکلیه دیگه، هرچی تو کمدم بود میتونم اینو اینجا بذارم یا از پشت بس بکنم اینطوری. خب اینجوری بهتره. خب این مدل ها رو میتونید انجام بدید. خب من این حلقه رو برای چی نصب میکنم؟ به خاطر اینکه این بندی که بلندم هست برای کیف هایی که به صورت تکی از این بند ها میخوره، میتونم این رو بدوزم، بعد این رو به این وصل بکنم. خب بعد بیام ببینید پشت کار، خب برای اینکه این رو وصل بکنم اینجا یه حلقه بزنم یا این رو اینجا به این حلقه که دارم اینو اینجوری تا کنم، اینو بدوزم. خب این شکلی این پشت کج و این رو به این وصل بکنم و بعد میتونم این بند رو کوتاه بلند بکنم. خب شما هر مدل یراقالاتی که دارید رو میتونید استفاده بکنید. این بندش طوریه که میتونید به صورت صاف هم وصلش بکنید که چون این کیف حالت اوریب داره و میتونید کج بندازید. این شکلی اگر از این گوشه وصل بشه خیلی راحت‌تر میشه به صورت کج اینو وصل کرد. من چون دیگه یراقالات دیگه ای نداشتم، خب فکر کنم این اوکی هست. میتونم اینجا این حلقه رو اگر از این مدل داشتم یا اگر شما از اینها ندارید میتونید ببافید، یه دونه حلقه توش بندازید. خب و این بندی که اینجوری بافتید رو اینجا بدوزید و این حلقه اینجا فیکس میشه. خب بعد از این حلقه ها هم از خرازی بگیرید و بند رو به صورت رفت و برگشت ببافید یا هر شکلی که بند دوست دارید میتونید ببافید. اگر احساس کردید که یراقالات در دسترستون نیست، از این گیره ها توی همه خرازی ها پیدا میشه، پس شما میتونید فقط با داشتن گیره خودتون بند ببافید و خیلی خودتون رو محدود نکنید اگر از این چیزها نداشتید. خب برای این قسمت لبه هم من چیزی نداشتم که خیلی خوب وصل بشه، فقط از این دکمه مگنتی ها دارم. اگر مثلا یه تیکه چرم بود قشنگتر بود. خب نداشتم، از این دکمه مگنتی ها که به صورت دوختنیه میدوزم به کار و این رو اینجا دکمهش رو در نظر میگیرم. خب برای لبه کارم بچه ها من هرچی میگم تو کمدم بود در آوردم. این نخهای چرمیه، نمیدونم جنسش چی جوریه، خیلی جالبه. شاید برای دوردوزی یا مثلا یه گلدوزی روی کار از اینها بشه استفاده کرد. اینها ایده است که دارم بهتون میگم، شاید شما تو خونه یه چیزایی داشته باشین که به دردتون بخوره برای این کارها، یا اگر دلتون بخواد میتونید یه حلقه وصل بکنید و دکمه چوبی دارید اینجا دکمه چوبی بزنید یه شکلی که قشنگ باشه. حالا یا اینجا به صورت تزئینی شاید اینو بدوزم، نمیدونم، شاید بزرگ باشه از این طرفش قشنگ تره. خب یا اینجا مثلا اینو بدوزم، یه کاری بکنم دیگه. خب هرچی دارم آوردم ببینم چه اتفاقی میفته. پس اینها همه سلیقه‌ایه. از اینجا به بعد تمام چیزهایی که خدمتتون عرض میکنم به سلیقه خودتون بستگی داره. حالا برای اینکه بافتمون متفاوت‌تر هم بشه میتونیم اینجا نخوست بکنیم و یه دوربافی قشنگ انجام بدیم. اینجا رو هم به همین صورت دوربافی انجام بدیم. میتونیم این قسمت ها رو به هم
اینجوری روی هم بذاریم و دوخت و مجدد یه دور بافت بزنیم که این قسمت یه ذره متفاوت بشه. بذاریم ببینم بهتون بگم که به چه صورته. بچه ها ببینید این رو میتونید تا کنید، خب به این صورت. اوکی. حالا من میام از این بالا شروع میکنم. همه این هایی که دارم از الان بهتون میگم اینها سلیقه‌ایه، میتونید انجام بدید، میتونید انجام ندید. من به خاطر اینکه آموزشم کامل باشه و بهتون همه نکته ها رو گفته باشم اینو بهتون میگم. خب ببینید من میام از این بالا نخ رو وصل میکنم، خب و شروع میکنم توی تمام این رج ها پای کوتاه زدن و این نخ رو هم لابلای بافتم مخفی میکنم. اولین بخش که نخ رو وصل کردم توی همون رج میام و پای کوتاه میبافم و نخم رو میکشم که محکم بشه. خب حالا شروع میکنم توی هر کدوم از این پایه هایی که این گوشه ببینید ما بست زده بودیم دیگه، این بستایی که اینجا زده بودیم توی پای کوتاه ها مخفی میشه و این شکلی میشه. کارمون یکم محکم تر میشه، یه دور بافی قشنگی به خودش میگیره و به نظرم بد نیست این کار رو انجام بدید، مخصوصا برای قسمت بالا که ما وزن کیف رو روی این قسمت داریم. میتونیم این کار رو انجام بدیم که این قسمت ها، چون با نخ کاغذی من دارم باف میزنم، همونطور که گفتم شما با همه مدل نخ ها میتونید باف بزنید. خب این قسمت ها این شکلی محکم تر میشه. خب پس من توی هر کدوم از این رج ها یه دونه پای کوتاه میبافم. خب و همونطوری که گفتم این قسمت ها مجدد تکرار میکنم، دل بخواهیه یه مقدار چون نخ نواری هست یه جاهایی سخته نخ رو قلاب رو وارد کنم. خب من این رو همینطور میبافم. ببینید لبه بافت این شکلی میشه، یکم منسجم تره و محکم تر هم میشه. خب دونه دونه برای هر رج یه دونه پای کوتاه میبافم. خب بچه ها ببینید این طرف چقدر مرتب تره نسبت به این طرف، پس این بافت آخر رو که میزنیم هم کارمون محکم تر میشه هم مرتب تر میشه. خب حالا این قسمت بچه ها بستگی داره به سلیقه خودتون. خب من میام روی این بافت میخوام دور تا دور این رو یه دور پای کوتاه ببافم و این کنارها رو به هم وصل بکنم. این رو گفتم مجدد هم تکرار میکنم که این سلیقه‌ای عزیزان. ببینید توی هر رج میام و ببینید از اینجا قلابم رو وارد میکنم، از اون طرف در میارم و پای کوتاه میبافم. خب اینجوری میتونید کار رو هم نکنید. ببینید اینطوری میام و طور قلابم رو وارد میکنم که پایه ها یکی از این طرف یکی از این طرف روی قلابم بیاد. ببینید یه دور بافی متفاوت تا گوشه بافتو میزنم، بعد بهتون میگم توی گوشه چه کار انجام بدید. خب ببینید بچه ها اگر دلتون بخواد بافت این شکلی بشه، ببینید این روشی که گفتم رو بافت بزنید. حالا توی گوشه میرسم و توی این گوشه 3 تا پایه میبافم، یکیشو بافتم، دومی رو میبافم و سومی رو میبافم که با این کار راحت‌تر چرخش انجام بشه. و بعد میام این قسمت پایین اینطوری بافتو میزنم. ببینید توی همون بخش هایی که زنجیره زده بودیم میتونم پایین ترم بافت بزنم که بافت محکم تری بشه. در نهایت ببینید بافت رو جمع نکنید، وقتی نخو میگیرید بکشید که بافت جمع نشه، فقط روش کاور بشه. خب اینم یه مدله، خواستم این رو هم بهتون بگم. خب ببینید این شکلی اینجوری. حالا اگر دلتون نمیخواد میخواین این حالت کیسه ایش حفظ بشه و این قسمت این حالتی باشه، این قسمت رو بافت نزنید، ولی اینجا این بافت رو بزنید خیلی تمیزتره.
اگر این قسمت رو نخواستید بافت بزنید، اینجا که رسیدید میتونید از اینجا نخ رو وصل کنید و بعد پای کوتاه بزنید تا اینجا که رسیدید بافت رو قطع کنید. برای کنار این قسمت هم دقیقا همین کار رو انجام میدم. میام نخ رو وصل میکنم و شروع میکنم توی هر کدوم از این پایه های یه دونه پایه میبافم. به این گوشه که میرسم 3 تا پایه میبافم. بعد روی اینها پای کوتاه میبافم، این گوشه 3 تا پایه میبافم، اینجا پای کوتاه میبافم و بعد این قسمت نخ رو قطع میکنم. خب پس این قسمت هایی که خدمتتون عرض کردم سلیقه‌ای هست. من شاید این قسمت رو بشکافم و نمیدونم الان واقعا که میخوام این شکلی باشه یا نه. بدم نیستا، ولی من اینجوری راحت‌تر و بیشتر میپسندم. احتمالا این قسمت رو بشکافم. فقط میخواستم این تکنیک ها رو بهتون بگم که شما بتونید خیلی قشنگ این کار رو انجام بدید. یه نکته دیگه هم بهتون بگم بچه‌ها، برای اینکه این قسمت شلوول نباشه و اگر دلتون بخواد که این قسمت محکم باشه 2 تا راه دارید. میتونید دقیقاً از این قسمتی که باف زدید بیای نخ وصل کنید و دقیقاً مثل همین رفت و برگشت انجام بدید و دولاین رو انجام بدید. میتونید بیای نخ وصل کنید و توی این رش ها به صورت رفت و برگشت بست بزنید که بافتتون محکم بشه، یا اینکه همینطوری مثل من این شکلی داشته باشید اوکی هست. پس تمام این توضیحاتی که خدمتتون عرض کردم به اضافه توضیحی که برای این اتصالات خدمتتون گفتم که این رو اینجا بچسبونید، ببینید اینجا باید بدوزمش. خب خیلی راحت با همین نخ میدوزم رفت و برگشت. این رو هم این پشت میدوزم، این گوشه اینطوری و بعد بندم رو وصل میکنم. برای قسمت دکمه هم میتونید خودتون اینجا یه حلقه ایجاد کنید، دکمه معمولی بزنید اگر از این دکمه مگنتی ها ندارید. اگر دکمه مگنتی دارید میتونید اینطوری بدوزید به کار و دکمه مگنتی داشته باشید. اینها همه چیزهایی هست که به خودتون بستگی داره. من بچه‌ها راستش رو بخواین اینو خیلی دوست ندارم. من ترجیح میدم کیفم این شکلی باشه. برای همین اینو میشکافم. حالا یه ذره کیفم این قسمتاش شاید ناجور شد، بخار میدم و مرتبش میکنم. خب اینو میشکافم. حتی این قسمت بالا رو هم میشکافم. چرا؟ به خاطر اینکه میخوام از اینجا نخم رو وصل کنم. ببینید میام از اینجا نخم رو وصل میکنم، پای کوتاه میبافم تا اینجا. خب و تا اینجا و بعد نخم رو قطع میکنم. بعد میام از اینجا نخ وصل میکنم، پای کوتاه میبافم، اینجا 3 تا پایه، اینجا پای کوتاه، اینجا 3 تا پایه، اینجا پای کوتاه و بعد نخم رو قطع میکنم و کیفم آماده است. اینجاها رو هم میرم بخار میدم که خرابکاری کردم یه ذره، ولی خب میخواستم این تکنیک ها رو بهتون کامل آموزش بدم که شما به سلیقه خودتون این مدل ها رو میتونید تو سایز های بزرگتر هم ببافید. که بافتش رو که یاد گرفتید میتونید قسمت کفی رو بزرگتر ببافید و کیف بزرگتری رو داشته باشید. آموزش هایی که توی کانال یوتیوبم میذارم همه با وسواس زیاد انتخاب میشه، چون که هم خیلی کانال یوتیوبم رو دوست دارم و هم شماها رو، و دوست دارم چیزهایی توش بذارم که خودم بهش علاقه دارم و دوست دارم باف بزنم و این باف رو با شما شریک بشم. امیدوارم که این آموزش رو شما هم دوست داشته باشید. حتما بچه‌ها با نخ‌های مختلف، مکرمه، رافیا تابیده و رافیا نواری اینو ببافید. حتی میتونید همونطور که گفتم سایزهاشو بزرگتر کوچیک‌تر بکنید و من یه قانون دارم و اون قانون این هست که اولین نفری که بافتش رو انجام بده عکسشو بر من بفرسته، توی استوری های پیجم معرفیش میکنم. خیلی دوستتون دارم. موفق پایدار باشید و منتظر عکس کاری خوشگلتون هستم.